دل پیر بر ناب بود. دلایی او بخونکهی خدای پنامه گرانا او قدمن و دوستانا سلام علیکم. خدای دوکی چه روح جور هم آراموسی زه مریم اسماعیل ارسلایم او ده پوهن رانا ده اخبرانه تاست ده آریانا افغانستان ده ندیوال شبکه خواه برنده کام. خدای دوکی چه ده ننه پوهن رانا ده اخبران معلومات ستاسد پام بر او ستاسد پام استفاده ولبرزیم. بینندگان عزیز و ارجمند برنامه دانش و شناخی است. با آرزوی صحت و سلامت شما برنامه امروز آغاز می‌کنیم. امیدوارم شاد و صحتمند باشین و هفته خوش و پرثمر در هر گوشه و کنار جهان که هستین در کنار عزیزانتان سپری کرده باشید. دوستان عزیز ارجمند قسمت که همه می‌دانیم که امروز مصادف است با 4 جولای که روز استقلال و تولد ایالات متحده آمریکا است. و بنده با عنوان یک پراینده که در کشور مختلف هم زندگی کردیم ما برای همیشه از خداوند شکرگزار هستیم که از فرصت، احترام، پذیرش و تحملی که به عنوان یک پراینده در این کشور دریافت کردیم. سیاست اگر به کنار بگذاریم، امریکا یک کشور بزرگ و عالی است که مردمش از ملیت‌ها، فرهنگ‌ها و مذاهب مختلف تشکیل شده و امیدوار هستم که در این کشور برای نسل‌های آینده نیز یک کشور عالی باقی بماند و امریکا توسط پرندگان ایجاد شده و امیدوار هستم که همیشه موقعیت خود به عنوان چراغ امید برای هر مظلوم و رنج دیده و یا مواجه به خشونت و جنگ در هر نقطه جهان حفظ کنند. و البته قسم گفتم دوست عزیز بعضی اوقات فراز نشیب در دنیا در سیاست در همه چیز میاد، بعضی اوقات ناامید میشیم، مایوس میشیم، ولی باید که لحظات را متوجه باشیم که ما از مزایای یک مملکت استفاده میکنیم و باید که چقدر شکرگزار باشیم. خب دوستای عزیز و ارجمند، قبل از که به محتویات برنامه امروز آغاز کنم باز هم میخوایم که یادآور شم که هفته آینده 11 جولای برنامه اختصاصی دارم که از جوانان موفق، نه تنها از جوانان البته از همه هموطنان عزیز موفقمون که به درجات عالی از پوهنتون‌های مختلف در سراسر جهان فارغ شدن، از اونا قدردانی و یادآوری میکنیم و امیدوار هستم که دوستای عزیز اگر این پیام برایشان نرسیده باشه و یا در فامیل و اقارب و عزیزانتان کسی شما سراغشان دارین و میفهمین که درجه علمی خود کسب کردن از به درجه عالی چی بچلر دیگری باشه، ماستری، پیش دی، دکترا، فلوشپ و سابقه های بلند. البته متاسفانه که از فارغ التحصیلین های اسکول و یا مکاتب عالی نمیتونیم یادآوری کنیم چون نام خدا تعدادشان هم بسیار زیاد است و هم به خاطر که به اصطلاح تعلیمات عالی را تشویق کنیم و پروموت کنیم. میخوایم که از محصلین عموما در برنامه هر سال یادآوری میکنیم و چیزی که من کار دارم بر ایمیلی که میبینین arsala@gmail.com. اگر معلومات درجه علمی تونه که به کدام رشته از کدام پوهنتون و کدام تاریخ فارغ شدین برام بفرستین و همچنان عکس فارغ التحصیلی، محفل فارغ التحصیلی تونه و با کپن گاون و یا چپن فارغ التحصیلی و اگر خواسته باشین هم میتونین که اینکه چی استفاده میکنین از البته درجه علمیتان و چرا رشته را انتخاب کردین هم میتونین در این مورد به ما معلومات بدین
و شما هموطنان عزیزی که به یک جایی رسیدین، چشم امید ام هستین، چشم امید نوجوانای ما هستین، از پدر و مادرها هستن و والدین هستین و نمونه ها و مثال های خوب هستین که برای دیگران که تقلید کنن و اقدر از رشته های مختلف صحبت کنیم، از درجات علمی، از پوانتون مختلف. همیش یک مفکوره ایجاد میکنه برای والدینی که اطفال نوجوان دارن، طفلان خرد دارن و نوجوان هم برنامه را اقتدارش میبینه. خوشبختانه برای از آنها هم یک مفکوره ایجاد میشه که یک بعضی اوقات نمیفهمین که به چی علاقه دارین، به کدام رشته، یک اندازه میفهمین ولی تا کلان تصمیم گرفته نمیتونین. و وقتی که شما چنین برنامه ها رو میبینین، درباره هموطنیتون میشنوین، براتون یک مفکوره پیدا میشه، میگین که شاید این رشته برای شما یک رشته جالب خوب باشه و اقلا در موردش تجسس میکنین. خب دوستای عزیز ارجمند، با امید ایمیل هایتان هستم در این مورد و همچنان از طریق فیسبوک هم میتونین که معلوماتتان بفرستین. فیسبوک ما هم arsala، معذرت میخوایم مریم اسماعیل ارسلا، ایمیل ما است marsala@gmail.com، میتونین که معلوماتتان بفرستین. دوستای عزیز و ارجمند، در برنامه امروز البته دوستای عزیزی که یک تعداد خواهش کرده بودن که بعضی موضوعات را که مربوط به اطفال خردتر میشه در موردش صحبت کنیم و در مورد ازی که بعضی فعالیت‌هایی که فرزندان ما برشان خوب است و مفید است در تعطیلات مکاتب چی خواد بود و ای که فرزندان ما چقدر باید فرزندان خود اجازه بدیم که به اصطلاح اسکرین تایم داشته باشن، کامپیوتر، تبلت، سمارت فون به دسترسشان باشه، چقدر وقت به کدام سنین مناسب است و چقدرش از اندازه زیاد است. یک دو سه نفر از این در این مورد سوال کرده بودن و ما البته معذرت میخوایم چون که اتمام سال تعلیمی امسال مصادف بود با هفته اول ماه مبارک رمضان که یک ذره فکر به جای نبود که قسمت عموما در آخر سال تعلیمی من عموما صحبت میکنم و از اینکه این معلومات براتون یک کم دیرتر میرسه، باز هم دیرایت و درستایت و از هیچ معلومات که نباشه براتون دیر بودنش هم خوب است. خب دوستای عزیز و ارجمند، بعضی از این موضوعات که در موردش صحبت میکنیم، البته مناسب والدین ما شما همه میدانیم که کامپیوتر بی اندازه زیاد، سلفون که پیش فرزندان ما می باشه تا وقت درست نیست، ساعت‌های زیاد متداوم درست نیست، تبلت و یا آیپد برایشان از اندازه زیاد درست نیست و در غیر از او چیزهای دیگه که مهم است باید مطالعه کنن فرزندان ما، کتابخانه ببریمشان، کتاب‌های خوب به دلشان به دسترسشان قرار بدیم و خود ما یک نمونه و مثال خوب باشیم که اگر ما 24 ساعت و خود ما به اسکرین چسبیده باشیم، یک نمونه خوبه به فرزندان خود نمیتونیم باشیم، اونا هم از ما تقلید میکنن. و یا ای که اگر خود ما مطالعه نمی کنیم و به فرزندان خود فشار میاریم و برشان میگیم که باید کتاب بخونیم، مطالعه کنید که برات خوب است، فایده میکنن، به نظر از ما شاید بیاید که خیلی خودتان چرا مطالعه نمی کنین اگر قدر خوب است. پس ما خود ما باید که یک مثال خوب باشیم، یک نمونه خوب باشیم. و به خاطر معلومات بیشترتان دوستای عزیز، ما چند ویدیو کلیپ را تهیه دیدیم از یوتیوب که معلومات بسیار خوبی داره، بعضی تجسساتی که شده، اشخاصی که البته دی قسمت معلومات زیادتر دارن، ما ویدیو کلیپ هایشون براتون به نمایش میگذارم، باز بعدا در موردش صحبت هم میکنم. و البته ویدیو کلیپ ها به زبان انگلیسی است و چون تلویزیون ما است یک تلویزیون جهانی و بعضی از بیننده های عزیز ما که به زبان انگلیسی و اکثرا یا آشنایی ندارن، در بعد از هر ویدیو کلیپ ما البته در موردش صحبت میکنم و معلومات زیادتر میتم تا باشه که استفاده از زمین و شایانه از این ویدیو کلیپ ها کرده باشیم. و حالا میریم کلیپ اول میبینیم. If you have kids, you know that your laptop or your tablet has become a playmate, a babysitter, and a teacher all rolled into one. But how much screen time is too much? Rodney Spencer has that answer on The Breakdown.
Bella, you want to play with the phone? No. No. iPad. No phone. iPad. 10 years ago, we only had to worry about one screen, the television. Now, they're everywhere. Astonishing numbers from healthychildren.org shows kids as young as 8 years old are spending 7 hours a day being entertained on a screen. I'm watching a movie. Meet 2-year-old Bella and take a look around. Her house is filled with electronics, 4 televisions, 2 laptops, a desktop computer, 2 iPads, and 4 phones. And like many kids her age, she's already a screen genius. Even though Bella plays with the iPad and watches TV, we have seen her learn quite a bit from those devices. Living right next door is the Ganesh family. G10. G10. That's a hit. They decided very early on to keep their kids screen-free for the most part. It's bad for her. She doesn't need that, the lights and the stimulus. So we limited it. Take a look around their house. 1 television. And as for cell phones, It's a half hour max, and it's on our days off. instead they spend their time playing real games like Battleship. I-10, buddy. I10 hit. That's a hit? Mm-hmm. Yeah. Sent my basket. Research from the American Academy of Pediatrics has proven when you take the electronics away, children's creativity begins to blossom. Their moods become brighter, and they're more interested in physical play. Even eye contact and verbal conversation improves. No screen time can also enhance empathy in children. Better sleep patterns will develop, and kids may even experience a reduction in headaches. But once that electronic addiction has developed, it can be hard to break. Distraction works great with kids. I mean, yes, they're going to be missing that technology, but they won't miss it as much if they have another fun physical activity or something else that they enjoy and can be engaged in. Distraction really is the key, and it works on kids of all ages. We try to get Bella outside and ride bikes, and it helps to have neighbors like ours that encourage her to get outside. So put down the two-dimensional world and get a grasp on reality. خب دوست عزیز این کلیپ را که دیدین نشان میده که 10 سال قبل در هر منزل در هر خانه فقط یک تلویزیون بود، ولی در دنیای امروز اکثرا در همه منازل هر اتاق یک تلویزیون داره و چندین لپتاپ می باشه، سمارت فون و تبلت به دسترس همه قرار داره و استفاده زیادی از این تکنولوژی برای اطفال خرد خوب نیست، به خاطر که از قوه ابتکارشان کاسته میشه و خودشان قوه تخیل خود زیاد استفاده نمی کنن. و البته قسمی که نشان داده که اطفالی که 8 ساله هستند تا به روز 7 ساعت اسکرین پیش رویشان است و این اصلا نگاه برشان خوب نیست. اولی که حتما دکتر صاحبا هم موافق هستن که روی دیشنش برای اطفال خرد هیچ خوب نیست، مخصوصا لپتاپ که پسرها در بغل خود میمونن، لپتاپ برایشان اصلا خوب نیست و برای همه اطفال که از سن 2 ساله به پایان باشد باید که اسکرین تایمشان بسیار کم باشه. بسیار کوشش کنیم که فعالیت های دیگه امرایشان داشته باشین. مثلا یک فامیلی که نشان دادن که امرای فرزندای خود گیم بازی میکنن و هر قدر که خود ما امرای فرزندای خود انوالو باشیم، یک اکتیویتی، یک گیم بازی کنیم، اونا زیادتر هم لذت میبرن و هم هیچ احتیاج به این نمیشه که اونا ضرورت پیدا کنن که با سکرین باید تلویزیون و کامپیوترها هیچ رجوع کنن. و اگر همچنان بگذاریم زمینه را مساعد بسازیم که فرزندان خود پارک ببریم و روی سرک نزدیک پیش روی منزلتان، حتما همسایه ها هم اطفال دارن و اونا بگذاریم که بازی های آزاد کنن. این هم برای قوی انکشاف دماغشان خوب است، ابتکارشان، قوی ابتکاریشان رونق پیدا میکنه و همچنان آی کانتکتشان، وقتی که شما برای طفلا گپ میزنین، صحبت میکنین،
بعض اوقات طفل‌ها این طرف نمیبینن به خاطر که آنقدر فکرشان امرای تکنولوژی مخشوش می باشه که روبرو چشم به چشم دیده نمیتونن، هیچ متوجه نمی باشن. اما اگر تکنولوژی رو کم بسازیم، امی مشکلشان رفع میشه. و همچنان listening comprehension و یا قوه ازی که چقدر اینا وقتی که یک چیز رو میشنون چقدرش جذب کرده میتونن، ایره هم بهتر میسازه. اما تکنولوژی زیاد امی قوه زیره که اینا یک چیز رو میشنون و یا در موردش میخوانن و اینا بتونن که به دماغ خود بسپارن بسیار کمتر میسازه و هم قوه ابتکارشونه کمتر میسازه. پس کوشش کنیم که مخصوصا برای اطفال خود از تکنولوژی دوری بپذیریم، با وجودی که برای پدر و مادر بسیار زیاد لذت بخش می باشه که می بینیم که اطفال خود واقعا قدر مهارت دارن وقتی که تلفن می بینن به دستشان است و یا تبلت، آیپد، همه چیز، قسمی که اینا صفحه تبدیل می کنن از یک قسمت به قسمت دیگه میرن. حتی یک مشکلی که خلق میشه اینقدر که از نگاه تکنولوژی یک طفل خود او رو میتونه حل بسازه از بزرگا که زیادتر است و بهتر است. ولی درست است که یک کار است که آدم لذت میبره، فکر میکنیم که دماغ فرزندای ما انکشاف میده، اما با اون اندازه که بازی های آزاد، سپورت های آزاد بدون قید، ساکر و یا چیزای دیگه که اسکیجول میکنیم، اولادای خود باسکتبال میبریم، اینا هم خوب است. ولی با جای تکنولوژی زیاد خوب است که بازی های آزاد در منزل و یا گیم هایی که امروی فامیل، امروی پدر و مادر، امروی خواهر و برادر همه بازی میکنن برشان به مراتب بهتر است. بالا هم میریم یک ویدیو کلیپ دیگه رو میبینیم. Anytime your kids are watching television or videos or playing video games or computer games or just having time on the computer would be considered screen time. The important thing to know is that all screen time is not the same. There's a lot of research which links television viewing and video viewing with lots of negative things. Attention problems like ADD, obesity. Violent television viewing is definitely linked to more aggressive behavior. It really is a good rule of thumb that, television takes up time that kids need to be doing something more productive. Television just doesn't really have a lot of benefits. Any screen time is too much for a kid under 2. They really need to have that time to be exploring their environment and interacting with their caregivers. And with other kids, we just have to be really conscious of the fact that television will tend to take the place of other activities that might be more beneficial. So if you feel like your kids might not be getting enough unstructured playtime, that's a time to start limiting television viewing. Or if they're not getting their homework done or not spending enough time with you or their siblings or just out playing with neighborhood kids, then that would be too much. Definitely research shows that if kids are watching educational shows that are meant for kids that are their age, that they will learn things like words and numbers. But the problem is that once kids age out of that, they're no longer learning anything. Well, a great thing to do is to definitely watch the educational television with your kids. The research does show that if parents try and reinforce what kids are learning from watching television or even from some of the educational computer games, the kids will actually learn a lot more, that it'll stick with them a lot longer. He's live at Legacy Emmanuel Hospital. If something is on that seems inappropriate, it happens to all of us, especially with we'll tend to have the news on in the background. Very often it is a conversation starter that we hadn't totally anticipated. So changing the channel is one thing, but then also finding out how your kids have interpreted what they have seen and to make sure that they're not using their imaginations to fill in the blank in a way that is scary to them. For little kids, for grade school kids, even for teenagers, it's not a good idea to have a television in their own bedroom. In part because you can't control as much how much television they're watching and what
television they're exposed to. Video games, on the other hand, depending on what type of games they are, can have some tremendous benefits for kids. For example, teenagers, particularly teenage boys who play sports video games, are actually tend to be more active. They play the sports on the video games and then they master them kind of out in the real world. It's interesting, as kids get older, video games and now the social web has really become a part of their social life. And so that's very different than sitting passively in front of a television. It really is a way for them to connect with their friends and establish relationships, and that in and of itself is very good. That's different. Although, I will say with video games, they definitely aren't all good. We know that about 20% of video games that kids play, they've been rated in such a way that they're too violent or too sexual for kids. We have a lot of really good studies which show a really strong link between kids who are playing those violent or very sexual video games and less helpful behavior. It triggers a part of their brain which drives aggressive behavior, and so they do tend to be a little bit more aggressive. Given that we live in this society which there is so much television and movies and all this media, it's not all bad, and it in fact can be a great thing for families to do together. خب دوستان عزیز، البته این ویدیو کلیپ یک ذره زیادتر عمیق‌تر صحبت کرد، این عین موضوع هم بود گرچه، ولی پوینت های بسیار خوب دیگه هم داشت که تمام سکرین تایم عین چیز نیست، بعضی خوب است، بعضی نیست، و کسایی که فرزندای خود زیاد میگذارن که تلویزیون ببینن و اطفالی که زیاد تلویزیون میبینن و یا پیش کامپیوتر هستن و یا با تلفن خود بازی میکنن، اینا اطفال هستن که عموما مبتلا میشن به ADD و یا که ADD یعنی Attention Deficit Disorder که کوتاهی حافظه می باشه، که در این وقت بعضی وقت از فرزندای ما یک چیز معلوماتی که در مکتب یاد میگیرن، درسی که میخوانن اخذ کردن نمیتونن، به خاطر که پیش کامپیوتر بسیار زیاد بودن و یا اسکرین زیاد بودن. و همچنان برای اگر متوجه شده باشین که اطفال روز به روز وزنشان زیاد میشه، به خاطر از این است که فعالیت فیزیکیشان و جسمانیشان کمتر می باشه و پیش تلویزیون بیشتر می باشن و همچنان پیش آمدشان بسیار خشن میشه. بعضی اوقات بسیاری گیمایی که بازی میکنن، بسیاری چیزهایی که میبینن. درست است که بعضی مفاد هم می داشته باشه برای انکشاف دماغ، هم بعضی گیمایی که بازی میکنن و یکان چیزهایی که از خوب است، اما برای اطفالی که زیر سن 2 ساله است اصلا سکرین تایم اصلا باید نداشته باشد، نه تلویزیون، نه کامپیوتر، نه تبلت، به خاطر که برای انکشاف دماغشان خوب نیست. و هر کسی که چی مادر کلان و چی بیبی سیتر، هر کسی که طفل مواظبت میکنه در طول روز باید که اینتراکشن دیگه امروی طفل داشته باشه، مثلا امرویش گیم های بازی کنه، برش کلمات جدید درس یاد بده، حساب برش یاد بده، رنگ های جدید برش بیاموزانه، برش یاد بده که خوبتر است برشان. اصلا از 2 ساله به پایان به اسکرین ضرورت نیست، ولی ما که میبینیم به اطراف خود آنقدر اطفال خود به دستشان، اطفال 2 ساله و کمتر، تبلت می باشه، آیفون می باشه و آنقدر استفاده خوب هم میکنن که بسیار جالب است. و پروگرام های خوبی هم دو چیزا است برایشان. متاسفانه که بعضی اوقات پدر و مادر فکر میکنه که شاید این برایشان مفید باشه و یک چند لحظه که اونا مصروف یک کار میشن، خودشان فکر میکنن که یک چیز خوب پیش طفلشان است، اونا یک چیز یاد میگیره. خب بعد بسیار کمش شاید بد نباشه، اما از اندازه زیاد اصلا برای اطفال خود لازم نیست. و همچنان وقتی که بعضی شوهای برنامه های می باشه که تعلیمی می باشه و اگر این برنامه ها را هم اگر پدر و مادر امروی فرزندای خود یک جای ببینن
یا اقلا یکشان یا پدر یا مادر و در موردش صحبت کنه. این معلومات را که جذب میکنن و کسب میکنن از برنامه‌های تعلیمی فرزندای ما، با خاطرشان زیادتر میمونه، زیادتر میآموزن، به خاطر که یک گفت شنود بینشان و امرای والدین میباشه در بیان، هم لذت میبرن به خاطر که پدر و مادر امرایشان حصه میگیره در کار و هم زیادتر اونا وقتی که پدر و مادر حصه میگیره بر حافظهشان زیادتر میمونه و از یادشان نمیره، هم یک خاطر است برشان و هم اونمو چیزی را که یاد میگیرن به ذهنشان همیشه است و همیشه برشان کمک میکنن. بعضی اوقات به تلویزیون ما شما مثلا میبینیم که یا یک اعلان میباشه یا یک خبرها در اخبار یک موضوع نامناسب میباشه و درست است که ما چنل تغییر میتیم و یا تلویزیون خاموش میکنیم، اما در این موارد باید که یک وقت بسیار خوب است که ما مکالمه را سر صحبت در اون موضوع برای فرزند خود باز کنیم، به خاطر که اگر ما تلویزیون چنل تغییر بدیم و یا که خاموش بسازیم، به خاطر یک طفل خود بسیار چیزها میگذره و ترس و هراسش زیاد میشه، فکر میکنه یک چیز وحشتناک بود، فکر میکنه که شاید خودش هم در معرض خطر قرار داشته باشه، 100 چیز به فکرشان میگرده. از اون لحاظ خوب است که از اون فرصت استفاده کنیم وقتی یک چیزی که میبینیم نامناسب است در مورد شکم معلومات بدیم و برشان بگوییم که چی بود، در مورد چی بود، چرا درست نیست، چرا خوب نیست که ما این چیزها را باید ببینیم. و بعضی اوقات فرزندای ما که ویدیو گیم ها را گیم های سپورت می باشه استفاده می کنن که البته یک چیز خوب است برشان. قسمی که دیدین بیشتر که دو پسر برادرها شاید بوده باشن که اوی گیم بازی می کردن و این فعالیت جسمانیشان از زیاد می سازه. اون قسم استفاده وقتی که اطفال که بزرگتر میشن و گیم های فیزیکی را اینا از طریق کامپیوتر و یا در تلویزیون بازی میکنن، برشان کدام یعنی ضرر نمیرسانه، مفید هم هست و وقتی که قسمی که میگن عقل سلیم در بدن سالم، اطفالی که زیادتر فعالیت فیزیکی و جسمانی دارن اما قدر دماغشون بهتر کار میکنه و قوی تخیل و ابتکارشون زیادتر کار میکنه و اما قدر وقتی که گوش میکنه به هر چیز درس مکتب باشه و یا مطالعه که میکنه معلومات به ذهنش زیادتر باقی میمونه، از هر نگاه برشان خوبتر است. ولی تمام ویدیو گیم ها خوب نیست. اکثریت البته 20% قسم نظر به ویدیو کلیپی که دیدیم 20% اقلا 20% از ویدیو گیم ها بسیار چیزهایی را که نشان میتن که خشن نشان میده، جنگ و جدال و زدن نشان میده. وقتی که فرزندای ما چنین ویدیو گیم ها را بازی میکنه که کشتن است و یا بعضی ویدیو گیم هایی است که حتی چیزهای بسیار خلاف اخلاق نشان میده، اخلاقی را که هم بر اخلاق فرزندای ما خوب نیست، هم برشان خشونت بار میاره و باید که متوجه باشیم ریتینگ ویدیو را، مثلا ویدیو گیم اگر ریتینگش ام باشه یعنی مچور، باید که از اون ویدیو اجازه ندیم فرزندای خود که استفاده کنن و بازی کنن، به خاطر که از هر نگاه برشان مضر واقع میشه و برشان کدام مفاد هم نمیکنه، اما قسمت دماغشانه که بسیار اگریسیونس و خشونت بار میاره به تحریک میاره و امیست که نتیجهش میباشه که یک طفل خشن بار میاره و بعضی کارهایی که در مکتب میکنه با اطفال دیگه در مقابل پدر و مادر و مقابل خواهر برادر خشونت میکنه، به خاطر است که نتیجه امی ویدیو گیم های است که باید از او دوری کنن، به خاطر که خشونت دو یاد میتن، جنگ و جدال و زدن و کشتن است و چیزهای ضد خلاف اخلاقی می باشه. خب دوست عزیز، حالا میریم یک کلیپ دیگه رو میبینیم. امیدوارم که دوست عزیز خسته نشوین. Hi, I'm Christine Carter. And I'm Lindsay Reed-Maines. And this is a video series brought to you by the Greater Good Science Center at UC Berkeley, which aims to give parents tips for raising happy kids
and for being happier themselves. Christine, last week we talked about why bribing and threatening kids is not the best way to incite action and motivation in them long term. And I get it, but in the short term, I really need my kids to do some things that they might not really want to do. So yeah. What are some tactics I can use to get things done? That won't backfire over the long run. I know, I've got a lot of things that I need my kids to do too. And fortunately, there is a whole arsenal of research which can give us some tips. So I'm going to give us 4 today for how to really tap into kids' intrinsic motivation, their natural internal motivation to get something done and not have to use those bribes or threats or rewards or the external things. Perfect. So the first tip I have for us is to take those boring but necessary tasks and make them more play-like. So imagine you need your kids to clean up their rooms. One way in our household that we make it more play-like would be to have a singing contest from room to room as we're doing that. It's something that we're playing at. Oh, I love it. So it's like the old spoonful of sugar to help the medicine go down tactic. Yeah, and music is something for us that really makes things more play-like. Another thing is to transform that task by making it more challenging. So if you've got something that's really rote and boring, how can you make it harder for kids to do? Actually, it's a little counterintuitive. So I was having a hard time getting my kids to empty the dishwasher. They just didn't really want to do it, understandably. And I made it harder for them to do by giving them permission to put all the dishes away. Because before they were just putting stuff out on the counter and then I was putting the things that they couldn't reach. So this means they're standing on the counter in their socks, of course, and doing it in a safe way. But this is now a thrilling task for them because I made it more challenging. We've definitely used that in my house just by setting a timer. Oh, great idea. And having the little kids race against the clock. Not against each other because that gets a little too competitive. For your household, yeah. For a peaceful task. Yeah, they're so close that it's just, but I think it's also really helpful to have an end in sight to the task. Yeah. It's a 5-minute cleanup, everybody run, and then they know it's not a whole day thing and there's not as much resistance. The third thing is to tie the task to some larger purpose. So kids really feel motivated when they feel like they're a part of something larger than themselves. So our household tasks are a part of being our family. It's giving them a role within our family and making clear that that role is important. It's a needed part of our family. I try to do that with a little bit of humor in my house. I say, look, we're all in this boat. It might as well not be a messy, stinky boat. How about a little help? And they're really good about pitching in when they feel like, A, I'm working with them alongside of them, and B, their contribution is really valued. Yes. And also when I don't go behind them and do it over, which is hard to not do, Christine. Right. Well, so you just brought us to the 4th point, which is to give kids some autonomy when they're doing it. And so sometimes that means letting go of your vision of how it needs to be done and letting them do it their way, or in, just letting them choose the order in which they get their chores done. For example, so giving them a list and saying, I need you to get all this done by dinner time, and that letting them go to it, letting them have some freedom in that. So it sounds to me like maybe having your kids both be and feel like value contributors is sometimes more important than the actual way the task is accomplished. Yes. Oh, absolutely. I know it's really hard for people like us to let go of it sometimes, but that is exactly right. It's important to let kids have some autonomy in the way that they're getting their tasks done, because then they'll be motivated intrinsically. So our tip for the week is to transform a boring but necessary chore that you have for your kids by making it more playful, making it more difficult, really being clear about how it's tied to a sense of higher purpose, or giving kids more freedom, more autonomy to do it their way. عزیز، قسمی که ویدیو رو دیدین، یکی از راه‌های خوبی که ما فرزندای خود از اسکرین، از تلویزیون و کامپیوتر و گیم دور بسازیم است که تشویقشان کنیم که در قسمت کار خانه حصه بگیرن و کمک کنن
و البته این یک کار است که نه به جبر میشه و نه به این که ما به اصطلاح برشان یک پاداش بتیم که مجبور شوند و علاقه پیدا کنن. باید راههای دیگه است که ما برشان علاقه و اشتیاق داخلی از داخل پیدا کنن. البته برای هر کار که باشه، مخصوصا در قسمت اطفال، موتیویشن و یا اشتیاق علاقه از خارج کمک نمیکنه. مثلا شما میگین من بخشش میتونم و یا اگر یک پاداش منفی باشه که یک جزا تعیین میکنین، این هم کمک نمیکنه. این همش باید از داخل بیاید، از داخل خود انسان بیاید، از داخل خود امون طفل بیاید و باید که قسم ما برایشان نمایش بدیم یک کاری که بسیار خسته کن یا بورینگ باشه، برایشان جالب بسازیمش، برایشان دلچسب بسازیمش و برایشان وقتی که جالب میشه یک کار برایشان، اونا خودشان اشتیاق پیدا میکنن که امو کار عملی کنن. البته باز هم بگویم که ما اشتیاق از داخل میآید، از داخل خود انسان. شخص دوم از خارج با واسطه بخشش و پاداش نمیتونه که اشتیاق برای یک انسان بده که انسان یک طفل قادر به بسازه که یک کاری را که خوش نداره انجام بده. باید اشتیاق از داخل بیاره، intrinsic motivation باشه. و طور مثال من خودم چند روز پیش می چیز تجربه کردم. البته بعد از تعطیل مکتب خواستم که کاغذهای مکتب خودم منظم بسازم. البته آدم منظم نیستم ولی خواستم که تنظیم کنم و پسر 12 سالیم آرون جان متوجه شد که من تنظیم میکنم. خودش با من نظر داد، گفت که مادر چطور است که روکهای آشپزخانه را هم تنظیم کنیم، یک تغییرات بیاریم. من این نظر از بسیار خوشم آمد و گفتم بسیار خوب، چی نظر داری؟ وقتی که ما خودمون امی اختیاره برای یک طفل میتیم که خودش تصمیم بگیره چه قسم تغییر میاره، چی میکنه، زیادتر امو علاقه داخلیشان، اشتیاق داخلیشان زیادتر میشه. و مهم است که ما امو استرنگت و یا قوت فرزند خود بفهمیم و قوت ضعفشان، نقطه قویشانه بفهمیم که چی است، چی چیز خوش داره، چی چیز زود دلسرد میسازه. این هم کمک میکنه. و وقتی که ما یک کار، مثلا امروز آرون جان من یک کار وقتی برش اجازه دادم، آنقدر منظم ساخت و ما خودم همچنان، به خاطر که ما اگر فرزند ما پرسونالیتی شما خودمون میفهمیم که خوش داره که بسیار ایندیپندنت باشه و خودش به پای خود باشه و تنها کار کنه، برش اجازه بدین که تنها کار کنه. ولی قسمت پسر ما بازی که بسیار ایندیپندنت است، خوش داره که من هم امروش باشم. اگر من تمام چیز برش بگذارم خسته میشه و در نصف کار به اصطلاح کویت میکنه و ادامه نمیده. و اینا باید که ما خوی خاصیت فرزند خود بفهمیم که آیا چی چیز برش کار میده و مون تبش کوشش کنیم که روش کنیم که علاقه زیاد شد و امو کار انجام بده و یک کار بسیار خسته کنه برش جالب بسازیم و بعد از او کار برش یک ذره چالش بدیم. آسان اگر بسیار زیاد باشه هم اطفال دلسرد میشن، دلشان میزنه و ادامه نمیدن. اگر یک ذره مشکل تر بسازین برش زیادتر کوشش میکنن که علاقهشون زیادتر میشه و راههای حل خوبتر پیدا میکنن و بعد از او یک هدف بزرگتر برش پیدا کنین که هدف چی است که چرا این کار میکنیم. و در قسمت کارخانه وقتی که شما از یک کار خرد و دلسرد کننده را اول او را دلچسب میسازین، بعد از او را یک ذره مشکل تر و دشوارتر میسازین که فرزندتان چالش داشته باشه و بعد از او را مثلا یک شکل بزرگتر میتین که موقف فرزندتان نشان میتین در خانواده چی است و اهمیتش مقصد برش نشان بدین که اینا نقششون چی است، اهمیتشون در قسمت چی است، زیادتر علاقه میگیرن. و اتونومی چیزی است که باید مهم است بانیم که خودشان با مو شکل که خوش دارن با مو شکل امو وظیفه را پیش ببرن. اگر ما دوباره بریم کار تغییر بدیم
اموز که علاقهشان از بین میره و مثلا قسمی که مثال را که من دادم که رقک‌های آشپزخانه، رقک‌های منظم ساختن، اینال اگر من او را برم تغییر بتم با قسم خود بسازم، بازی است که پسرم دل سرد میشه و در آینده نمیخواد که مرا کمک کنه و علاقه بگیره، اشتیاقش از بین میره. نه تنها تغییر ندادم کارشه و برعلاوه از او بعضی اوقات که خودم دوباره یک چیز میمونم از پیشش میپرسم که امی جای مناسب است، کدام قسمت مناسب است، نمیخوایم که تغییر ترتیبات تغییر بدم. زیادتر خود مهم فکر میکنن برایشان اگر اهمیت قائل شویم و زیادتر علاقه پیدا میکنن که در قسمت کار خانه هم حصه بگیرن. بعضی کارهایی که برایشان اصلا خوششان نمیایه و مثلا اتاق خود منظم بسازن و هم خانه را تنظیم بسازن، میتونین که یک مسابقه وارد بردن که کی مثلا در ظرف 5 دقیقه میتونه که یک قسمت خانه را منظم تر بسازه و یا پاکتر بسازه و امی علاقه و شوق فرزندای ما را زیادتر میسازه از داخل و اموز که یک کار به خوشی و به شوق و به علاقه انجام میده. خب دوستای عزیز و ارجمند، البته میریم با یک کلیپ دیگه است که در مورد مطالعه است که فکر میکنم بله در مورد مطالعه است. کلیپ آخری باید باشه که اکثرا فرزندای ما کتاب مطالعه میکنن در تابستان و به خاطر فکر میکنن وقت تعطیل است مطالعه کردن اونقدر ضرورت نیست و ما هم فکر میکنیم که برشان امی وقت بگذاریم که برای تفریحشان باشه. تفریح بسیار خوب است، تفریح دماغی خوب است، ولی اگر کتاب انتخاب کنیم که بگذاریم که خودشان انتخاب کنن و مورد علاقهشان باشه و کتاب علاقه پیدا میکنن، کتاب مطالعه میکنن. و همچنان اطفال که کتاب مطالعه نمیکنن در تابستان وقتی که مکاتب دوباره شروع میشه سوی خواندنشان و ریدینگ کامپرهنشنشان که چقدر یک موضوع را در دماغ خود سپرده میتونن و برابر یک صنف پایانتر میآید و از این لحاظ بسیار ضرور است که فرزندان خود تشویق کنیم که مطالعه کنن و خود ما هم نمونه های خوبی باشیم. با حال میریم کلیپ آخری رو میبینیم با هم دیگه. Several streets in downtown Fort Myers are going to be closed this weekend for the annual Lee County Southwest Florida Reading Festival. More than 20 best-selling authors will be on hand to speak to thousands of avid readers. But in this day of new technology, many kids are forgoing the books for video games and computers. So in today's Count on Family Report, we're going to focus on motivating kids to pick up the books and start reading. Here with some suggestions, a recurring visitor and guest, Dr. Russ Sabella, Counselor of Education at Florida Gulf Coast University. And Dr. Sabella, you have some good tips and some good ideas for us. So let's kind of go through each one of them. The first one, it says lead by example. Talk about that. Yes, thank you, Heather. I really think that this is probably one of the most important ones. The old cliche is true. Actions speak louder than words. And whether we are aware of it or not, our kids are watching us. And so we need to show them how enjoyable book reading can be. That means we ought to have books around, magazines, different things to read. And then perhaps maybe what I would recommend is a dedicated area, a comfortable chair with good lighting, and then match that with some structured time for ourselves so that we can lead by example. Secondly, you encourage kids to check out books by visiting the local library. Of course, parents are going to be happy to take them there. That's right. You may have noticed that libraries have changed over the years. It's no longer just a place to go to check out books. This is really now an experience. And so by taking our kids to the library, well, we can invigorate them. It's an inspiring place with more than just books. It's a center, it's a multimedia hub. And it's more than just a place where we can get things. There are many wonderful programs, whether it be author signings or story time or other things related to reading and learning that we can help our kids enjoy. And just like the grown-ups look for books that we are interested in, you say to get books that kids are going to enjoy too, whether they're maybe interested in a sport or some kind of hobby? That's right. There's just a myriad of books and other kinds of related
reading materials out there. And I think, so there's a lot to choose from. And I think that can be a collaborative process between us and our kids. And there are lots of ways to do it. First, I would say have a conversation with your child about the types of stories, books, characters, and maybe even authors that they enjoy most. If they're stuck, you can do some research. Ask that children's librarian at the library that we just spoke about. Go on Amazon.com and look at some of the kinds of ratings, see what other kids are reading. And then maybe get some suggestions from teachers and other parents as well. Yeah, I saw my son kept bringing home books about dogs. I wonder if he was giving me a hint of some sort. This next one, too, allow your child to read books after they've seen a movie made from it. And the first thing I think of is Harry Potter, because I know that encouraged a lot of people to start reading. Yes, that's probably one that we most of us think about first. But there are a lot of good movies now being made that are based on good books. And one of the advantages of having kids do both, read the book and watch the movie, is that they become very familiar with the plot, especially if they watch the movie first and then read the book. They're more familiar with the characters, they're more familiar with the vocabulary, and will have an easier time and probably have fun talking to you about maybe some of the differences that they observed between the movie and the book. And finally, you say read with the child and suggest taking turns with them reading pages of paragraphs. And this is going to help them with their reading skills as well. I think so. You know, this is one way, this is another activity, family activity that we can share with our kids. And it can sometimes really help them balance both challenge and support. So if you take turns reading various paragraphs, it may take some of the pressure off of them so that they can enjoy the experience even more. Okay, Dr. Russ Sabella out of FGCU, we appreciate you joining us today and happy St. Patty's Day. Thank you. You're welcome. دوست عزیز، البته باز هم راههای بسیار خوب وجود داره که ما علاقه و اشتیاق فرزندای خود به قسمت مطالعه کردن زیادتر بسازیم و راههایی را که در ویدیو کلیپ دیدین بعضی شب پیشتر هم در موردش صحبت میکنیم ولی باز هم عیب نداره که باز صحبت کنیم. قسمی که پیشتر هم گفتیم که اول باید ما یک نمونه و مثال خوب باشیم، خود ما هم باید مطالعه کنیم. بعضی اوقات اگر مطالعه کردن خوش ما نمیآید که یک کتاب بسیار ضخیمی را مطالعه کنیم، اقلا یک مجله، یک آرتیکل، یک چیزی را باید مطالعه کنیم که فرزندای ما ببینند که ما هم علاقه داریم برای مطالعه کردن و امروز که اونا هم باز شاید که علاقه پیدا کنن برای مطالعه کردن و کتابخانه ببریم فرزندان خود کتابخانه میبریم. کتاب‌های بسیار زیاده وجود داره که در دسترسشان قرار داشته باشه و اگر برای مشکل است که چی نوع کتاب را برایشان انتخاب کنیم، امروز مامور کتابخانه و یا لایبرریان اگر صحبت کنیم و اونا واضح است که سن طفله و پرسان میکنن به کدام صنف هستن، سال تعلیمیشانه و نظر به او کتاب براتان البته نشان میده چی کتاب ها مناسب است برای فرزندتان. و همچنان یک موضوع دیگه که بسیار ضرور است که متوجه باشین، وقتی که یک کتاب را که انتخاب میکنین بر فرزندتان، فرزندان ما هر کدامشان توانایی و قدرتشان فرق میکنه از هر نگاه، چی از نگاه فعالیت‌های فیزیکی، از نگاه دماغی، از نگاه ذکاوت، از نگاه از اینکه چقدر یک ریدر یا خواننده خوب هستن که کتاب خوب مطالعه کرده میتونن، هر کدامشان فرق میکنه. پس برای هر فرزند خود که کتاب میگیریم، اول 2-3 صفحه اول برشان مثلا بگذاریم پیشی ما بلند بخوانن. اگر در 1-2 صفحه اول از 5 اشتباه زیاد کرد، طفلتان باید متوجه باشیم که کتاب سویش ذره بلند و دشوار است، باید که 1 درجه پایین تر برشان میگیریم، به خاطر که اگر کتاب هم سویش بسیار بلندتر باشه از سوی طفل ما کرده، او هم دلسردشان میسازه، از کتاب چیزی رو نمیآموزن و علاقه به خواندن و مطالعه نمیگیرن. و همچنان اگر کتاب برشان بسیار آسان هم باشه که هیچ اشتباهی برشان یعنی رخ نده و هیچ یک لغت نو را یاد نگیرن، و این معناست که کتاب برشان بسیار زیاد آسان است، کدام چالش نیست برشان و کدام چیز نو نمیآموزن، باید که 1 درجه با 1 سویه کتاب بلندتر برشان بگیریم. و برای از اینکه ما بفهمیم که خوبتر معلومات داشته باشیم که چی نوع کتاب ها شاید برای سنشان مناسب باشه، اگر به amazon.com برین
ریتینگ کتاب ها را میبینین که به کدام سنین کدام کتاب ها استفاده شده و چه قسم ریتینگ داره. از اون نگاه هم میتونین که تصمیم بگیرین که چی نوع یک کتاب را برای فرزندتان انتخاب کنین و همچنان کتاب هایی را باید انتخاب کنیم برشان، اجازه انتخاب برای خودشان بدیم که به کدام تاپیک و موضوع و مضمون اینا علاقه دارن. بعضی اوقات مخصوصا بچه ها زیادتر برای پسرها به سپورت علاقه دارن، بعضی به فیکشن، نان فیکشن و چیزهای مختلف علاقه میگیرن. باید برشان آزادی رو بتیم که خودشان یک کتاب مورد علاقه خود است انتخاب کنن. با اون صورت وقتی کتاب خودشان خوش میکنن و انتخاب میکنن، چانس از اینکه از لذت ببره و یاد بگیره چیز و ادامه بده و کتاب تکمیل کنه مطالعهش زیادتر است. و همچنان برای مطالعه کردن اگر برایشان یک جای معین داشته باشیم، برای خود طفل امی آزادی رو بدیم که انتخاب کنه یک گوشی از اتاق، از گوشی از آشپزخانه را، از اتاق نشیمن، از هر قسمتی که از یک گوشی که هم چراغ روشن برشان باشه اگر از طرف شب مطالعه میکنن که با مو یک علاقت دمو گوشی خود بره و شما هم یک گوشی رو اختیار کنین. در عین وقت اگر شما هم مطالعه کنین، برای همه فامیل وقتی مطالعه عمومی باشه اطفال اشتیاق و علاقهشان برای مطالعه زیادتر میشه. و چیز دیگه که مطالعه کردن برای فرزندای ما جالبتر میسازه، خوبتر میسازه است که بعضی اوقات بعضی فیلم هایی که میبینن کتابش هم میباشه. اگر اول فیلم میبینن با کرکترهایی که در فیلم است آشنا میباشن، با امو نقاطی که موضوعات مهمی که در فیلم واقع میشه و رخ میده آشنایی دارن، با لغات و جملات و کلماتی که در فیلم استفاده شده آشنایی دارن و او وقت است که خواندن کتاب برایشان زیادتر خوشایندتر می باشه، زیادتر علاقه پیدا می کنن که امو کتاب اینا هم مطالعه کنن. و در صورت چون فیلم هم دیدن و کتاب هم مطالعه کردن به اصطلاح کامپریهنشنشان و یا امو اخذ معلوماتشان در ذهنشان زیادتر می باشه و علاقه از این هم پیدا می کنن که در مورد کتاب امروز شما صحبت کنن، جر و بحث کنن، معلومات بدن، علاقهشان زیادتر می باشه. و راهی دیگه که بتونیم که علاقه فرزندان خود زیاد بسازیم که مطالعهشان بهتر شود است که مخصوصا اطفالی که به کتاب خواندن علاقه ندارن، اطفالی که به مطالعه کردن ضعیف هستن، اگر یک کتاب رو میگیریم مثلا یک سفر پدر و یا مادر مطالعه بلند میخوانه و یک سفر طفل میخوانه و دوباره مادر و یا پدر و باز طفل، این علاقه اطفال به مطالعه کردن بسیار زیاد میسازه و تشویق میشن و زیادتر باعث ازی میشه که علاقه بگیرن و مطالعه کنن. بعضی اوقات به حیث پدر و مادر برای ما مشکل می باشه که همیشه امروز فرزند خود در هر کار امروزشان سهیم باشیم، اما اگر از طفولیت ما امی سهم بگیریم در زندگیشان، چی در مورد کار خانه همراهشان سهیم باشیم، چی در قسمت مطالعه، چی در قسمت از یک پروگرام یا برنامه تلویزیونی میبینن و چی که یک گیم را بازی میکنن، تعدادشان محکمتر میباشه، آینده بهتر می داشته باشن. وقتی که بزرگتر میشن زحمت شما کمتر میشه، زحمت پدر مادر کم می باشه و اون طفل میتونه خودش به خود اعتکاف کنه، خودش میتونه به پای خود استاده باشه و وقتی که یک اساس تعداد خوب و محکم داشته باشه انشالله که آیندهش هم بهتر می باشه. و در غیر از او اگر در همیشه خوب است که در آخر هر سال تعلیمی اگر پدر و مادر امروی معلم فرزند خودم صحبت کنن که چی چیزا خوب است، کدام نوع کتاب برای فرزندشان خوب است، مناسب است، چون که یک معلم هم معلومات کافی می داشته باشه در مورد هر شاگرد خود که امو خوبش از این که چقدر میتونه معلومات جذب کنه، چقدر یک ریدر خوب است، مطالعه خوب کرده میتونه براتون میتونه به یک توصیه کنه و یا اقلا براتون توصیه کرده میتونه که مثلا یک شاگردی که صنف 4 است و صنف 5 کدام کتاب ها را مطالعه میکنن
و اگر این کتاب ها را پدر و مادر قبلا به دسترس فرزند خود بگذارند در وقت تعطیل تابستانی، طفل آماده می باشه و هر قدر که یک طفل آماده می باشه با مو اندازه در شروع سال تعلیمی سلف استیم و اعتماد به نفسش بهتر می باشه، به خود حاکمیت می داشته باشه و هر قدر که یک آغاز قوی داشته باشه در سال تعلیمیش زیادتر پربارتر و موفقتر و خوشایندتر می باشه. و همچنان چیز دیگری که فرزندای ما میتونن امرشون کار کنین، در قسمت ریاضیات هم خوب است که وبسایت های بسیار زیاد است که استفاده کنین که برایشان تمرین شود تا که با موسوی که بودن برای ریاضیات سویشون پایین تر نبیه. اما از همه چیز که مهمتر مطالعه کردن است. وقتی که شما متماتیکس و ریاضیات هم ببینین، مخصوصا در تعلیم تربیه امروز امر کامن کور و همه چیزهایی که در مکاتب امریکا نو آغاز شده، سوی مطالعه بسیار مهم است، به خاطر که در ریاضی هم، در ساینس، در هر مضمون البته پاراگراف سوالهای مغلق ورد پرابلمز می باشه یا عبارتی می باشه که او را باید اگر یک شاگردی که نتونه درست وقتی که سوال میخونه معلوماتش جذب نکنه، تجزیه و تحلیل نکنه، نمیتونه که به حل سوال برسه. و از اون نگاه مطالعه کردن از هر لحاظ ضرور و مهم است و کوشش کنین که فرزندتون تشویق کنین. و چون تلویزیون ما البته یک تلویزیون جهانی است، اما تنها عزیزا ارجمند ما که در داخل کشور میبینن، امیدوار هستم که فرهنگ مطالعه کردن و کتابخوانی در منازل خود رایج بسازن، فرزندان خود تشویق کنن که تا هرچی که میتونن مطالعه کنن. از همه چیز که برایشان بهتر است و باعث پیشرفت و موفقیتشان میشه. خب دوستای عزیز ارجمند، اگر چون وقت برنامه رو به پایانی است، متاسفانه که صحبت دیگه کردن نمیتونیم و یا لاینای تلفن همه داشت بوده، ما متوجه نبودم. سه لاینی که بود معذرت میخوایم که گرفته نتونستم، ولی میتونیم که بعد از ختم برنامه ما هستم در استودیو، تلفن کنین اگر سوال دارین، اگر پیشنهاد دارین هم میتونین بگوین، باز ما در برنامه‌های آینده یادآور میشم. و همچنان باز هم میخوایم یادآور شم که هفته آینده پروگرام اختصاصی ما در مورد قدردانی از درجات علمی و سویه‌های عالی تعلیمی است. مسئولین عزیزی که معلومات خود با من نفرستادن، امیدوار هستم که در دسترس ما تا هفته آینده قرار بدن. و باز هم دوست عزیز، چون تلویزیون جهانی است، در هر گوشه و کنار جهان که فرزندانتان به موفقیت خاص رسیدن، البته با اسناد ما هیچ داره میخوایم که برام بفرستین که ما هم در برنامه از اونا یادآور شم. و یک کار بسیار خوب و مثبت است، چون همه ما به هر طرف پاشانده شدیم. یک دوست و فامیل و اقارب ما که وقتی میبینه، برای باعث خوشی و افتخار از اونا هم میشه، که باعث تشویقشان هم میشه. خب دوستای عزیز ارجمند، باز هم از این که به برنامه توجه کردین ممنونتان. و اگر پیشنهاد و انتقاد سازنده داشته باشین، همچنان بر ما از طریق ایمیل و تماس شوین و بعد از ختم برنامه هم تلفن کنین. و شما دوستای عزیز هستین که پیشنهادات سالمتان، انتقادات سالم و سازنده تان باعث ادامه و پیشرفت برنامه ها میشه. و با تشکر از همکار عزیزم نیلوفر جان، برنامه امروز به همینجا به پایان میرسانم. تا هفته آینده، خداوند یار و مددگارتان. توانا بود ارکی دانا بود، ز دانش دل پیر برنا بود.